خب بسم الله الرحمن الرحیم. نوتپد را باز میکنیم. درس نهم شما از MS ویندوز 10 شما است. درس را که شما مورد مطالعه قرار میدین در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر است و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی. به اسم امان الله بلخی شما را تدریس میکنه و شماره تلفن هم 0799 74 03 19 می باشد و در فیسبوک هم به اسم امان الله بلخی شما میتونین ما را چیکار کنین؟ دنبال کنین. و اگر خواستین که پیج ما را دنبال کنین، یعنی پیج مرکز عالی آموزشی آکسفورد را، او هم به نام آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر است. به نام چی است پیج ما؟ به نام آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر. خب امروز درس را که ما و شما میخوانیم این است که چطور how to hide a folder. چطور ما و شما میتوانیم که یک فولدر را چیکار کنیم؟ هاید کنیم. سعی کنیم که ما یک فولدر اینجا جور میکنم. آمدم بالای سر نیو فولدر. در نیو فولدر آمدم اینجا نوشته کردم که چی؟ اینجا نوشته کردم که خب به اسم یک اسم دادم برای ازی به اسم info به نام info به معنای information. آمدم از این قسمت از درایو دی خود چیکار کردم؟ در داخل او چیکار کردم؟ از این قسمت آمدم موزیک انداختم. 3 دانه موزیک باشه یا 4 دانه موزیک. آمدم میره گفتم کاپی. چیکار کردم؟ در داخل info آمدم یک فولدر دیگه جور کردم به نام چی؟ به نام موزیک. این ما گفتم که کنترل وی و دیگه اینجا دیگه قسمت آمدم از درایو دی. این از این قسمت آمدم بالای ویدیو این آمدم بالای ویدیوهای خنده دار. این از این قسمت یک 3 دانه ویدیوهای خنده دارم من چیکار کردم؟ گرفتم آوردم داخل ای چیکار کردم؟ یک فولدر جدید جور کردم به نام ویدیو. خب شما میتونین که این قسمت چیکار کنین؟ عکس. خب اینا عکس است. که من چیکار کردم؟ اینا رو هم گفتم کنترل ایکس و چیکار کردم؟ در داخل این زمین آمدم یک فولدر دیگه جور کردم به نام چی؟ به نام پیکچر و چیکار کردم؟ داخل این زمین انداختم. حالا به خاطر که برای شما خوب واضح معلوم شود شما چیکار میکنین؟ حال میخواین که اینمی فولدر رو چیکار کنین؟ هاید کنین. ما آمدم بالای سر زمین فولدر آمدم در پروپرتیز گفتم که هاید. بازی رو گفتم اپلای و این رو گفتم اوکی و این رو گفتم که چی؟ اوکی. سعی کنین که یک رنگ خیره رو به خود گرفت. یک حالت خیره رو به خود گرفت. به خاطر از اینکه من در کل پنهان شوه چیکار میکنم؟ بالای سر ویو اینجا کلیک میکنم. باز گفتم هایدین آیتم. باز سعی کنین آل دیگه امو پوشه است. شما سعی کنین امو پوشه نیست. حالا به خاطر که ما شما چیکار کنیم؟ اینمی پوشه را پس از هاید بکشیم. ام پوشه را که ما شما به نام اینفو سیف کرده بودیم حالا او هاید است. به خاطر که او چیز رو ما شما پس بکشیم چیکار کنیم؟ بیایم بالای دیسپیسی کلیک کنیم بالای درایو دی سعی کنیم که اینمی قسمت هایدن. این رو با مجردی که شما انتخاب کنین سعی کنیم که با نام اینفو اینمی قسمت برای شما ظاهر میشه. سعی کنیم اما یک رنگ خیره را به خود گرفته. حالا ما شما چیکار کنیم؟ پس بالای پراپرتیز آمده اینمی هایدن چکشه ور میداریم و اپلای و اوکی. سعی کنین حالا ما اگر چیکار کنیم؟ اینجا اینجا پیکچر باز کنیم. هر چیز که باز کنیم ما شما میتوانیم. و حالا من خواستم که این قسم پوت کنم که هیچ کس یا هاید کنم که هیچ کس نتونه که این پیدا کنه. آمدم در کجا؟ در بالای درایو دی اینفو را چیکار کردم؟ پیست کردم. حالا چیکار کنین؟ همراه وینکی ما شما چیکار میکنیم؟
و این که همراه آر پرس میکنیم، اینجا نوشته میکنیم که CMD رو انتر کلیک میکنیم. زمانی که انتر کلیک کردیم باز اینجا در نخست چی نوشته میکنیم؟ اترپ فاصله H و فاصله S و D و حالا دو نقطه و یک خط هم اینجا خط دش میمانیم و اینجا چی نوشته میکنیم؟ info نوشته میکنیم. سعی کنین به خاطر که من اینجا چرا دی انتخاب کردم، به خاطر دی انتخاب کردم که اینمی انفوی ما هست در داخل درایو دی است. سعی کنین انفو در کجاست؟ در درایو دی. به خاطر ما چیکار کردم؟ انفو را انتخاب کردم از درایو دی. حالا شما سعی کنین که من چیکار کنم؟ انتر کلیک کنم. سعی کنین به مجردی که من ایره یک بار میکسمایز کنم و اینجا یک بار رفرش کنم، سعی کنین که مو انفو گم شد. ایره دیگه هیچ کس نمیتونه که پیدا کنه. تو بیا حال چیکار کن؟ تو بیا پس بالای ویو اینجا بیا ایره چیکار کن؟ چک کن. هم نیست. اگر ان چک کنی هم نیست. هر قسمی که تو که زحمت بکشی زحمتت بفایده است، به خاطر که او رو باز پیدا نمیتونی. پس بیا بالای چی؟ بالای CMD اینجا نوشته که کالر و کالر نوشته که از کالر یک میتونی که تا 9 چیکار کنی؟ یک up to 9 از یک میتونی که تا 9 چیکار کنی؟ تو رنگ از صفحه CMD خود را در کل تغییر بده. اگر این صفحه سیاه برای شما خسته کن است یا برای چشم شما مضر است، شما میتونید که نوشته کنین کالر. خب اینجا کالر زمانی که نوشته کردین کالر اینجا فقط نوشته کنین که کالر، باز کالر 8. سعی کنین که رنگ رو برای شما تغییر داد، کالر 9. خب من گفتم که می خوب است. پس چی کار میکنم؟ من اینجا باز دوباره نوشته میکنم که اترپ شما نوشته کردین اینجا چی نوشته کردین؟ H و اینجا نوشته کردین S و اینجا نوشته کردین G و دو نقطه و یک خط همینجا ماندین. به نام چی بود؟ به نام اینفو بود. این کار را شما زمان تایپ میکردین که شما یک فایل رو میخواستین که پوت کنین، اما حال شما چی کار میکنین؟ به خاطر که شما پس امو فایل را پیدا کنین اینجا نوشته کنین H، اینجا نوشته کنید که مثبت. خانه اینجا فقط نوشته کنین منفی. شما نوشته کنین که اینجا منفی و اینجا نوشته کنین S و باز نوشته کنین منفی و H و S نوشته کنین و یک فاصله نوشته کنین و D و یک خط هم اینجا بمانین، باز نوشته کنین که info. حالا انتر کلیک کنین. سعی کنین که در بالای درایو دی شما پس همون info آمده یا همون اینفو میتونه که چیکار کنید؟ تو از این قسمت پس همون موسیقی خود را بشنوید. دقیق یا خواستین که پس هم چیکار کنید؟ خب حالا من میخوایم پس دوباره می رپورت کنم. چی کار میکنم؟ صفحه CMD رو بسته میکنم، دوباره بلکه رو همراه آر پرس میکنم، نوشته میکنم اترپ و نوشته میکنم که H، نوشته میکنم S و نوشته میکنم G و دو نقطه و خط نوشته میکنم اینفو. انتر کلیک. سعی کنین حالا این قسمت می است محمد بالای درایو دی. سعی کنین چیزی به نام اینفو نیست. اگر من اینجا اینفو نوشته کنم، هم برای ما هیچ چیز با اسم اینفو پیدا نمیشه. سعی کنین پیدا میشه. اینا انفورمیشن هست، اینفو اینا هیچ نیست. من چیکار میکنم؟ پس میخوایم که چیکار کنم؟ از هایت بکشم، پس بتونم که موضوع استفاده کنم. باز نوشته میکنم دویم باره اترپ، اینجا نوشته میکنم که پس همین ایج نوشته میکنی و پس نوشته میکنی که S و باز هم G نوشته میکنی و دوباره اینفو نوشته میکنی. اینفو به معنای اینفورمیشن. حالا چیکار کنین شما؟ پس بینم اینجا بالای درایو دی سعی کنین پس همون اینفو برای شما پس ظاهر شد. خب
شاگردای عزیز درس ما اینجا برای امروز به پایان میرسه.